دوستان میریم به طرف محتویات ای کورس ما یا ای بخش ما که داره میریم محتویاتش میبینیم. قسمی که بر شما گفتیم که ای بخش ما یا کورس ما تایتل شده به نام Implementing Wireless Network. کانتنت که ما در ای بخش داریم تلکمیونیکیشن ویدیو خواهد داشتیم که بر شما بگویم که تلکمیونیکیشن چیست، وایرلس هیستری را براتون بیان کنیم، وایرلس هیستری جی را البته براتون بیان کنیم، WLAN یا Wireless LAN Fundamental Wireless Network Topology را بر شما بیان کنیم. در این باره ویدیوی خواهد داشتیم. Standard and Regulation for Wireless Network، چی قوانین در جهان است به خاطر استفاده کردن وایرلس نتورک. درباره 2.4 گیگاهرتز فرکانسی بند، 5 گیگاهرتز فرکانسی بند ما ویدیو خواهد داشتیم که این دو بند در کدام چینل ها را داره و در کجا استفاده میشه. وایرلس رومینگ چیست، مایکروتک راوتر بیسیک و ادوانس کنفیگریشن. چون مایکروتک راوتر یک راوتر است که فیچرهای زیاده داره، از راوتینگ گرفته فیلترینگ، همچنان بندویت لیمیتیشن و غیره دیش میشه. ما ویدیوهای زیادی خواهد داشتیم در این باره و به می قسم Linksys Router Basic Configuration Advanced Configuration ویدیوهای خواهد داشتیم. TP-Link Router Basic Advanced Configuration، Wireles LAN Controller یا WLC. البته در اینجا ما یک Virtual WLC از سیسکو استفاده میکنیم. در Virtual Machine انستال خواهد کردیم و این یک انترودکشن میتیم، یک اکسپوینت سیسکو چه قسم در WLC اداپت میشه، کنفیگر میشه. ما ویدیوهای خواهد داشتیم. آنتنا چیست، کدام آنتنا ما در کجا استفاده کرده میتونیم، تایپ هایش بر شما ویدیوی خواهد داشتیم بیان کنیم. IEEE 802.11 wireless standards چیست، IEEE 802.11 wireless security چی است، power over ethernet یا PoE چی است. ویدیوی خواهد داشتیم که چه قسم میتونیم wireless network سایت سروی کنیم، وای فای انالایزر چه قسم استفاده کنیم، چینل سلکشن کنیم. برای این همه دوستان چینل ما را دنبال کنین، با ما باشین. تشکر از توجهتان. خداوند حافظ و ناصرتان باشه.